با توجه به این اطلاعاتی که الان شما دریافت کردین، غالبا به این نتیجه رسیدین که بهتر از تیرچه‌ای استفاده کنیم که خرپاشون به صورت کارخونه‌ای آماده شده، نه به صورت کارگاهی. تو این تصویر اگه دقت کنید، این خرپا به صورت دستی آماده شده. همونطوری که می‌بینید کاملا این جوش‌ها مشخصه که توسط الکترود جوشکاری شده. اما توی روش کارخونه‌ای کاملا جوشکاری به روش نقطه جوش اتوماتیکه و شما کیفیت جوشکاری رو می‌بینید که این جوشکاری باعث میشه سطح مقطع میلگر کم نشه، اما اینجا این جوشکاری باعث میشه سطح مقطع میلگر کم بشه. و همونطوری هم که در ابتدای صحبتم در مورد سقف تیرچه گفتم، یکی از معایبی که برای ساخت تیرچه در قدیم وجود داشت همین نبودن دستگاه مکانیزه برای ساخت خرپا برای این نقطه جوش اتوماتیک بود که میمون از الکترودهای دستی استفاده میکردن و الکترودهای دستی هم به خاطری که سطح مقطع میلگر رو کم میکنه، آینه‌ها میگفت خب شما میای از یک میلگر با سایز بزرگتر استفاده کن که وقتی سطح مقطع رو کم میکنی این اختلاف ناشی از سطح مقطع رو بتونی پوشش بدی. اما دلایل دیگه‌ای که ما میریم به سمت خرید تیرچه‌هایی که توی کارخونه آماده شده اینه که فاصله میلیگردهای ارضی یا این گام زیگزاگیشون کاملا یکسانه، یعنی این فاصله ها به صورت یکسان تکرار شده و ارتفاع تیرچه و فاصله میلیگردها کاملا به صورت منظم و دقیق اجرا میشن و این باعث میشه که کارکرد تیرچه در مواقع بحرانی و زمانی که بار روی تیرچه قرار میگیره به صورت اصولی و درست انجام میشه. دستگاهی که توی کارخونه است معمولا به این شکله که میاد این قسمت بالا رو به صورت همزمان جوشکاریش رو انجام میده. بنابراین اون حالت سومی که توی بخش‌های قبلی نشون دادم و گفتم بهترین حالت تولید تیرچه در ایران همین حالت سومه، به خاطر اینه که این دستگاه به صورت اتوماتیک میاد در قسمت بالا همزمان جوشکاریش رو انجام میده و این آرماتور ارضی به صورت جدا از همدیگه کاملا کشیده میشن و کلاف باز میشه و به صورت ممتد خم میشه و جوشکاری اتوماتیک انجام میشه. حالا بعضی کارگاه‌ها میان خرپا رو از کارخونه تهیه میکنن و بتونش رو توی کارگاه میریزن که معمولا هم توی ایران به همین صورته، یعنی سری کارخونه‌های فولادی وجود دارن که کارشون ساخت همین تیرچه و شبکه‌های مثل فولادیه و کارگاه معمولا میرن این خرپا رو از کارخونه خریداری میکنن و توی کارگاه میان بتونش رو انجام میدن. موقعی که میخواید برید خرپا رو از کارخونه تهیه کنید، هر کارخونه یک سری محدودیت‌ها برای تولید داره. به طور مثال من اطلاعات دو تا از کارخونه رو اینجا برای شما آوردم. یکی از کارخونه نوشته بود ارتفاع خرپا از 7 تا 30 سانتی متر میتونن تولید کنن. این از اینجا تا قسمت بالای این خرپا بین 7 تا 30 سانتی متر که ما با توجه به نقشه‌مون توی نقشه نگاه می‌کنیم ما چه ارتفاعی نیاز داریم و محاسب چه ارتفاعی به ما داده و طبق اون ارتفاع میایم تیرچه‌مون رو سفارش میدیم. ارتفاع 7 سانت معمولاً برای راه پله‌ها استفاده می‌کنن. راه پله‌هایی که توسط خرپا طراحی شدن میتونیم از ارتفاع 7 سانت استفاده کنیم. طول خرپا از 1 متر تا 13.60 میتونن برای شما تولید کنن. طول 13.60 معمولاً به خاطر اینه که حداکثر طولی که میتونیم روی کامیون حمل کنیم، یعنی حداکثر طولی که برای حمل نقل برای روی کامیون طراحی شده همون 13.60 که بار ترافیکی برای ما محسوب نشه. خب ما توی بخش‌های قبلی گفتیم ما یک سری محدودیت‌ها داریم و حداکثر طول تیرچه که برای سقف میتونیم استفاده کنیم طول 7 متره. پس چرا ما طول 13.60 رو میتونیم اینجا تولید کنیم و کاربریش چیه؟ خب اون طول 7 متر برای تیرچه‌های تکه و ما میتونیم از تیرچه‌های مضاعف یا از تیرچه‌های تقویت شده با طول‌های بیشتر هم استفاده کنیم که شرایطشون استثنا هستن. قطر میلیگر پایین و بالا از 6 تا 12 میلیمتر و قطر میلیگر زیگزاگ از 4 تا 6 میلیمتر میتونن تولید کنن. پس توجه کنید که این کارخونه برای آرماتور بالا که تو اون جدول حداقل 8 رو نوشته بود و نوشته بود برای کارخونه که از روش نقطه جوش استفاده میکنن میتونن از آرماتور 6 هم استفاده کنن، همینه که اینجا برای ما هم ذکر کرده که تو این کارخونه چون از روش نقطه جوش استفاده میشه پس از آرماتور 6 هم میتونن استفاده کنن و برای ما تولید کنن. یکی دیگه از کارخونه که اطلاعاتشون رو من برای شما آوردم که نوشته بود خرپا با ارتفاع حداقل 10 سانتی متر و حداکثر 35 سانتی متر میتونن تولید کنن. 35 سانتی متر هم برای دهانه‌های بالای 8 متره، یعنی شما اگه دهانه کمتر از 8 متر بخواید دیگه 35 برای شما تولید نمی‌کنن. پس این محدودیت‌های تولید برای کارخونه متفاوته. مثلا این کارخونه نمیتونه خرپایی رو با ارتفاع 7 سانتی متر تولید کنه، ولی یکی میتونست خرپایی رو با ارتفاع 7 سانتی متر برای ما تولید کنه. طول خرپای میلیگردی هم این همون کارخونه بالا از 1 متر تا 13.60 میتونه تولید کنه. قطر میلیگردهای بالا و پایین از 8 تا 16 میتونن تولید کنن.
پس قطر میلیگردهای بالا دیگه مثل کارخونه قبلی نمیتونه آرماتور 6 رو به شما بزنه، حداقل آرماتور 8 رو میزنه و وزن تمام شده تیرچه هم برای شما بیشتر میشه. و توجه کنید موقع شما خرپای تیرچه رو از شرکت‌های فولادی خریداری میکنید، قیمت بر اساس وزن تمام شده است، یعنی وزن تمام شده اون خرپا هر چقدر بشه بر اساس وزن به شما قیمت رو حساب میکنن. و قطر میلیگرد هم این همون کارخونه از 4 تا 6 رو میتونه برای ما تولید کنه. پس همونطور که میبینید تولید خرپای تیرچه توی کارخونه بر اساس شرایط همون الزامات آیین‌نامه طراحی شده و اون موارد رو کاملا رعایت میکنه.